با سلام و درود به شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 35مین قسمت از برنامه اپوزیت در خدمت شما. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. یعنی یه هدفهای دیگه هم هست، ولی اطلاع رسانی هدف اصلیه. به این نکته توجه کنید. برنامه این هفته بیشتر شامل پیام‌ها و سخنانیه که به مناسبت نوروز زده شده. بنابراین در برنامه این هفته ابتدا به پیام نوروزی آقای بزرگ و سپس پیام نوروزی رئیس جمهور منتخب و بعد از اون تبیین سخنان آقای بزرگ در سخنرانی اول سال خودشون در مشهد که در اون بین یک گریزی هم به سخنان یک کسای دیگه‌ای که مرتبط با این سخنان بوده میزنیم. درست 2 دقیقه بعد از اینکه توپ شروع سال رو در کردند، آقای بزرگ در صفحه تمام کانال‌های صدا و سیما ظاهر شدند و پیام نوروزیشون رو بیان کردند. تمام کانال‌ها همزمان، یعنی یا باید تلویزیون رو خاموش می‌کردی یا به سخنان آقا گوش می‌کردی و این معنیش اصلا دیکتاتوری نیست. بعد از اینکه کلی دعای عربی خوندن که حالا من نمیدونم چرا این دعاها رو نمیشه به فارسی خوند، به هر حال عید نوروز رو به مردم ایران تبریک گفتن و نطق خودشون رو آغاز کردن. ایشون در ابتدای سخنانشون به موفقیت‌های سال گذشته اشاره کردند. سالی که گذشت اعلام شده بود که سال حماسه سیاسی و حماسه اقتصادی است. حماسه سیاسی به حمدالله در عرصه‌های مختلف به بهترین وجهی صورت گرفت. در چه عرصه‌هایی؟ هم در انتخابات، هم در راهپیمایی‌های بزرگ، هم در حضور مردم در عرصه‌های مختلف. حماسه سیاسی حضور مردم در انتخابات بود و حضور در راهپیمایی‌ها. حالا اینکه حضور مردم در راهپیمایی‌ها چجوری جزء موفقیت‌های مردم حساب میشه بماند. در باب حماسه اقتصادی چطور؟ در باب حماسه اقتصادی کاری که باید انجام بگیرد و توقع بود که اتفاق بیفتد اتفاق نیفتاد. اتفاق نیفتاد. حالا در ادامه برنامه به این موضوع بیشتر میپردازیم. خب این از سال 92. در نگاه به سال 93 چی به نظر شما میرسه؟ در نگاه به سال 93 اونچه که به نظر این حقیر مهمتر از همه است 2 مسئله است. یک مسئله همین مسئله اقتصاد است و دیگری مسئله فرهنگ. اقتصاد و فرهنگ. پس لابد شعار امسال میشه حماسه اقتصادی فرهنگی. من شعار امسال رو این قرار دادم: اقتصاد و فرهنگ با عزم ملی و مدیریت جهادی. اوه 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 اوه، این شعارهای آقا هم هر سال داره بلندتر میشه. بیچاره اون گرافیستای بیت. خب حالا از پیام نوروزی آقا که بگذریم میرسیم به پیام نوروزی رئیس جمهور منتخب. بریم ببینیم که از نظر ایشون موفقیت‌های بزرگ سال گذشته چی بوده. در زمینه سیاست خارجی قدم بسیار مهمی در سال گذشته برداشته شد و امسال نیز ادامه خواهد یافت. این تفاوت اصلی پیام رهبر و رئیس جمهور بود. یعنی رهبر هیچ اشاره‌ای به این موفقیتی که رئیس جمهور روش تأکید داشتند نکرد در پیام نوروزیش. اما رئیس جمهور در پیام نوروزیشون به یک نکات کلیدی دیگه هم اشاره فرمودند. کینه‌ها، کدورت‌ها، کبرها را کنار بگذاریم. همه به هم با نگاه مهر و محبت بنگریم. منظور ایشون از این که کینه ها و کدورت ها را کنار بگذاریم اینه که موسوی و کروبی رو آزاد کنید، چون این آزادی خیلی کلیدیه. ما می‌خواهیم اخلاق در جامعه ما حاکم شود. تندی‌ها، افراط‌ها رخت بربندد. دشنام باید برای همیشه از فضای جامعه ما رخت بربندد. آدم‌های بد اخلاق و افراطی و تند که دشنام میدن هم باید از امسال برن. الهی آمین. اما سخنان رئیس جمهور و آقای بزرگ در یک نقطه به هم رسیدند. فضای رشد فرهنگ را در جامعه من به وجود بیاوریم. رشد فرهنگ.
اتفاقا رهبری هم به این مسئله فرهنگ اشاره داشتن که حالا بعداً به این مسئله فرهنگ مخصوصاً رشدش و اختلاف تفکر رهبری و اون یکی تفکر بیشتر میپردازیم. اما رهبری فردای روز سال تحویل طبق رسم هر سالشون در مشهد سخنرانی کردند و در یک سخنرانی 70 و چند دقیقه‌ای نقشه راه امسال رو برای همه ما ترسیم کردند. اما قبل از اینکه به خود این سخنرانی بپردازیم این ویدیو رو ببینید. واقعا یعنی چی آخه؟ یعنی ایشون خیلی محبوبن؟ واقعا هیچ جوری دیگه نمیشه به جهانیان ثابت کرد که آقا خیلی محبوبن؟ حتما باید مردم اینجوری از سر کله هم دیگه بالا برن موج مکزیکی بدن تا آقا خوششون بیاد. اگر آقا واقعا اینقدر نزد این مردم محبوبن، پس چرا مردم رو با میله های آهنی از آقا جدا کردین؟ تازه مابین مردم و آقا هم یک سری از خودی ها رو نشوندین که در همون موقع که مردم اونور دارن از سر کلم دیگه بالا میرن، اونا خیلی راحت و صاف و صوف اینور میله ها نشستن. اینم برای ذوب شدگان در ولایت. واقعا پیش خودتون فکر کنین ببینید این رفتار چی رو ثابت میکنه. بگذریم. این سخنرانی آقای بزرگ شامل 3 بخش اصلی بود. بخش اول موفقیت‌های سال پیش بود. بخش دوم شامل تبیین اقتصاد مقاومتی بود و بخش سوم راجع به فرهنگ و آزادی که اینجا در اپوزیت بخش‌هایی از هر بخش برای شما انتخاب شده. بخش اول، آقای بزرگ ابتدا از حضور مردم در انتخابات سال گذشته به عنوان یک حماسه یاد کردند و اون رو نشان از نظام جمهوری اسلامی توفیق یافته است که مردم سالاری را در کشور نهادینه کند. مردم وقتی نوبت انتخاب میرسد 72% در انتخابات شرکت میکنند. قدر این را باید دانست. بله، مردم سالاری نهادینه شده. اینو که دیگه لازم نیست من توضیح بدم. خودتون با مردم سالاری دینی نظام مقدس آشنا هستین. اما ایشون در ادامه فرمودند قدر این را باید بدانید. برای اینکه متوجه بشین چرا قدر این را باید بدانید، به ادامه حرفای ایشون گوش فرا بسپارید. من به شما جوانها عرض میکنم، به همه عناصری که صاحب فکرند در سرتاسر کشور عرض میکنم، این نعمت بزرگ را ناسپاسی نکنیم. کیا ناسپاسی کردن؟ یا کیا ناسپاسی میکنن؟ همچنانی که در سال 88 این نعمت الهی را عده‌ای ناسپاسی کردند. کدوم عده؟ اون عده که تقلب کردن یا اون عده که به تقلب اعتراض کردن؟ اینی که گاهی شنفته بشود که انتخابات کشور را به عدم سلامت نسبت میدهند، یعنی تکرار حرف دشمنان ملت ایران، این هم ناسپاسی است. ناسپاسی است. حالا کی شنفته شده که یک کسی از این نسبت‌های ناروا، یعنی تقلب در انتخابات، به نظام داده؟ کی گفته که آقا شنفتن؟ وقتی فهمیدن من میدونستن رأی خیلی بالاست، گفتن تفرقه بندازیم. اونا از خدا خواستن، گفتن که خب ما که مایوس بودیم یه راهی پیدا شد. حتی مرحله دوم استاندارا و کلی ول کردن، اصلا کاری نداشتن به انتخابات، هر چی خواستن تو صندوق ریختن و هر چی هم خواستن خوندن. حالا فهمیدین کی گفته که آقا شنفته؟ این اولین پاسخ مستقیم آقای بزرگ به آقای رفسنجانی بود از زمان مادها تا الان. اما آقای بزرگ بعد از این به حضور مردم در راهپیمایی 22 بهمن اشاره کردند و از اون به عنوان یک حماسه سیاسی نام بردند برای بار دوم در این سال جدید. بعضی هستند
که با محاسبه جمعیت ها را محاسبه میکنن، با دوربین ها و وسایل گوناگون حدس میزنند مقدار جمعیت را. امسال همه کسانی که در این زمینه ها فعال بودند به ما گزارش دادند که جمعیت راهپیمایی در تهران و در شهرهای بزرگ و معروف از سالهای قبل بیشتر بود. البته همون کسایی که با دوربین ها جمعیت ها رو نگاه میکنن و حدس میزنن گفتن که جمعیتی که در اواخر خرداد ماه سال 1388 در همون محل یعنی میدون آزادی حاضر شدن از جمعیت تمام راهپیمایی های 22 بهمن تمام دوران بیشتر بوده. که البته اونا بدون ساندیس اومده بودن. اما حالا چرا آقای بزرگ و همه ایادیشون یعنی امامان جمعه اینقدر اصرار دارن که بگن راهپیمایی 22 بهمن امسال از راهپیمایی های قبلی شلوغ‌تر بوده؟ تحلیلگرانی که مسائل گوناگون رو تحلیل میکنند اینجور فهمیدند و به نظر ما درست فهمیدند. علت این بود که امسال عوامل مؤثر در سیاست‌های استکباری لحنشون نسبت به ملت ایران بی‌ادبانه‌تر و توهین آمیزتر بود. خدمت شما عرض کنم که اون تحلیلگران در یه زمینه‌ای به شما درست گفتن و اون اینه که وقتی 4 سال پیش یه نفر دیگه که تازه از استکبارم نبود به مردم ایران گفت خس و خاشاک، مردم ریختن تو خیابون و حسابی بهش اعتراض کردن که البته به وسیله نیروهای ضد مردمی سرکوب شدن. اما در مورد اروپایی‌ها باید بگم که اتفاقا اروپایی‌ها این بار بالاخره به مردم هم یه نیمچه توجهی کردن و وقتی اومدن ایران یه سری هم به مردم درد کشیده و رنج کشیده هم زدن که نیروهای ضد مردمی رو حسابی برآشفت. البته بعضی از تحلیلگران میگن که آقای بزرگ میخواد با تأکید روی این مسئله حضور بیشتر مردم در راهپیمایی دشمنی با غرب رو بیشتر به مردم ایران القا کنه، چون خطر دوستی با غرب شدیداً ایشون رو تهدید میکنه. بخش دوم، اقتصاد مقاومتی. بعد از این آقای بزرگ رفتن سراغ موضوع بعدی که اقتصاد مقاومتی باشه و در مقدمه فرمودن اونچه که امروز میخوام عرض کنم به طور خلاصه در یک جمله عبارت است از این که ملت ایران باید خود را قوی کند. ملت ایران باید خود را قوی کند. جالبه. نظام مقدس بعد از 35 سال تازه آمده میگه که ملت ایران باید خود را قوی کند. یعنی در 35 سال گذشته تحت تدابیر پیغمبرگونه رهبرانش ملت ایران تبدیل به یک ملت ضعیف شده. از پس پاکستان که بر نمیاد مرزبانای گروگان گرفته شده رو پس بگیره. از پس افغانستان هم بر نمیاد که رودخونه هیرمند رو نبنده تا دریاچه هامون خوش نشه. از پس عراق هم بر نمیاد تا غرامت جنگیشو پس بگیره. کویت داره غرامت جنگیشو از عراق پس میگیره. از پس امارات متحده عربی هم بر نمیاد که 24 ساعته رو جزایر سگانه ادعا نکنه. در زمینه سیاست داخلی هم که هر چند وقتی بار چند هزار میلیارد تومان از پولای مردم ایران گم میشه. معلوم نمیشه کی برده، کجا برده، کی برده. در زمینه حمل مواد مخدر هم که 1,325,000 نفر معتاد قطعی داریم، جلوی اونم نمیتونه بگیره. یعنی نظام مقدس زورش فقط به خود مردم ایران میرسه. چرا؟ اگر ملتی قوی نباشد و ضعیف باشد زور خواهد شنفت. توجه فرمودید ملت ایران، نظام مقدس مطابق همین فرمول به ما زور میگه. من میخوام به مردم عزیزمون درباره اقتصاد مقاومتی اندکی امروز صحبت کنم، بشنون مردم از خود این حقیر. بله، بعد از این خود اون حقیر راجع به اقتصاد مقاومتی اندکی یعنی 45 دقیقه سخنرانی کردن. اقتصاد مقاومتی یعنی اون اقتصادی که مقاوم است با تحریکات جهانی، با تکانه های جهانی، با سیاست های آمریکا و غیر آمریکا
زیر و رو نمی شود. بالاخره آقای بزرگ اقرار کردن که اقتصاد ایران با تکانهای آمریکا زیر و رو میشه، همونطور که تا الان هم شده. اما آقای بزرگ در ترسیم این اقتصاد مقاومتی به یک سری بدیهیات اشاره فرمودن مثل همیشه که توجه شما رو به خلاصه ای از اونها جلب میکنم. اولا یک الگوی علمی متناسب با نیازهای کشور ماست، درونزاست اما برونگراست، مردم بنیاد است، اقتصاد دانش بنیان است. پنجم، عدالت محور است این اقتصاد، بهترین راه حل مشکلات اقتصادی کشوره، این مال همیشه است. درونزاست اما برونگراست، مردم بنیاد است، دانش بنیان است، عدالت محور است، آخرش هم که بهترین راه حله. بعد از 35 سال که این بلا رو سر اقتصاد کشور آوردین، دلار 7 تومن رو رسوندین به 3200 تومن، یعنی ارزشش رو به 1/500 ارزش قبلیش رسوندین. تولید نفت روزانه 5.5 میلیون بشکه در روز رو رسوندین به کمتر از 2 میلیون بشکه در روز. حالا اومدین برای ترمیم این اقتصاد که دستپخت خودتونه راهکار ارائه میدین. میگین باید مردم بنیاد باشه، دانش بنیان باشه، عدالت محور باشه. یعنی تا الان نبوده. و به طور کلی این وضعیت اقتصادی که امروز در کشور شاهدش هستیم کارنامه اقتصادی 35 ساله نظام مقدسه. آیا این برنامه اقتصادی که شما میگید اقتصاد مقاومتی، آیا یک امر خیالی و توهمی است؟ آرزو دارید که این کار را انجام بگیره یا نه؟ عملا ممکنه. پاسخ این است که نخیر، کاملا عملا ممکن است، حتما. پاسخ چیه؟ پاسخ این است که نخیر، کاملا عملا ممکن است، حتما. کاملا ممکن است، عملا حتما. البته بر همه واضح و مبرهن است که نظامی که توی این 35 سال گذشته این مسیر رو طی کرده از الان به بعد هم همین مسیر رو طی خواهد کرد و مردم بنیاد و دانش بنیان و عدالت محور نمیشه مگر اینکه از اساس یه تغییراتی درش انجام بشه. گذشته از اون عملکرد نظام مقدس در مقابل جامعه جهانی یک مشکل دیگه هم به مشکلات این اقتصاد اضافه کرده و اون مشکل تحریم هاست. ممکنه کسی بگه آقا اگر تحریم نبود از این ظرفیت ها می توانستید خوب استفاده کنید، اما تحریم هست نمی از این ظرفیت ها استفاده کنید. این خطاست. خطا نیست آقا جان، چرا انقدر لج میکنی شما؟ تا این تحریم ها رو بر ندارن با این مدیریت جهانی که شما دارین وضع اقتصاد هم همینجوری خراب میمونه. تا هم رفتارتون رو با جامعه جهانی تغییر ندین اونام تحریم ها رو بر نمیدارن. چشممون به دست دشمن نباشه که کی این تحریم رو بر میداره، کی فلان نقطه رو موافقت میکنه. به درک نگاه کنیم ببینیم خودمون چه کار میتوانیم بکنیم. به درک؟ خب با همین تدبیر هاست که وضع اقتصاد به این روز انداختین دیگه. خودتون هم که دیدیم چی کار میکنین. 35 ساله همه چی داره بدتر میشه. دلار گرونتر میشه، سوخت گرونتر میشه، زمین گرونتر میشه، خونه گرونتر میشه، پوشاک گرونتر میشه، غذا گرونتر میشه، دارو گرونتر میشه، دکتر گرونتر میشه، خلاصه همه چی گرونتر میشه به غیر از جان ایرانیان که یا غیر مستقیم جان ایرانیان گرفته میشه با اعمال مدیریت غلط توسط مسئولین نظام مقدس، مثل مدیریت آلودگی هوا، مدیریت راه‌ها و جاده‌ها، مدیریت حمل مواد مخدر و ترویج مصرف مواد مخدر. ناتوانی در مبارزه با بیماری‌های صعب العلاج مثل ایدز، پارازیت اندازی که موجب بروز بسیاری از بیماری‌ها شده و نظایر اون، یا مستقیم جان ایرانیان گرفته میشه توی بازداشتگاه‌ها و زندان‌های نظام مقدس، مخصوصاً جان کسانی که به همین سوء مدیریت‌ها اعتراض میکنن. بخش بعدی سخنان آقا مربوط میشه به فرهنگ و آزادی. اما برای اینکه شما هم حوصلتون از آقا سر نره
تبیین این بخش از سخنان آقا رو موکول میکنم به برنامه هفته بعد و در اینجا توجه شما رو به خلاصه ای از بخش‌های منتخبی که در هفته بعد قراره استفاده بشه جلب میکنم. فرهنگ از اقتصاد هم مهمتر است. فرهنگ یک کشور مثل هواست. تمرکز دشمنان بر روی فرهنگ بیشتر از همه جاست. هر انسانی حق داره آزاداندیش باشه. بدون ضابطه آزادی معنی ندارد. نباید هیچ وسیله ای رو به کار گرفت که آزادی تفکر و اندیشه رو از مردم گرفت. این تکون میدن، هی میرن میان این تکون میخوره. اما موضوع دیگه‌ای که در برنامه این هفته بهش میپردازیم موضوع پیام نوروزی آقای اوباما رئیس جمهور آمریکاست. آقای اوباما که تا حالا ایران رو ندیده، قبل از اینکه پیام نوروزیشون رو منتشر کنن یک عکس از خودش و خانواده‌اش در کنار سفره 7 سین در فضای مجازی منتشر کرد برای اینکه به مردم ایران نشون داده باشه به آداب و سنن مردم ایران احترام میذاره. و جالب که چه عرض کنم، تأسف بار اینجاست که هیچگاه هیچ یک از مسئولین نظام مقدس در کنار سفره 7 سین عکس ننداختن یا حداقل عکسی ازشون وجود نداره جایی. آیا مسئولان نظام مقدس خودشون رو ایرانی میدونن یا لااقل قصد ندارن به آداب اصیل ایرانی احترام بذارن؟ اگر ندارن چرا اونا حکمرانان ایرانن؟ اما برگردیم به پیام نوروزی آقای اوباما. ایشون در ابتدا برای مردم ایران بهترین آرزوها رو کردن. بعد هم راجع به مذاکرات هسته‌ای اظهار امیدواری کردن که به نتیجه برسه. چیزی که آقای بزرگ از اون وحشت داره. در مورد حقوق بشر هم تقریبا هیچی نگفتن. ولی من شخصا به سهم خودم همین که ایشون عید نوروز رو به رسمیت میشناسن و به اون مناسبت مستقیما با مردم ایران صحبت میکنن و برای اونها آرزوی موفقیت دارن راضی هستم. بد نیست مسئولان نظام مقدس هم یاد بگیرن. اما آخرین موضوعی که در این برنامه به اون میپردازیم سخنان اخیر خانم نسرین ستوده است. بخشی از اون سخنان رو براتون انتخاب کردم که توجه شما رو به اون جلب میکنم. وقتی که به مجلس آمدم یادم اومد که اولین بار آقای عالی پیامو در اون زندان کوچک دیدم. حالا تو زندان بزرگ دارم. ما ظاهرا آزادیم اما همیشه دلمون بین دو گروهه. کسانی که در خونه های خودشون در حصرن، خانم رهنورد، آقای موسوی و آقای کروبی و همینطور زندانیان وجدان که در زندانهای شهرهای مختلف ایران حبس خودشون رو دارن میکشن. یادمون باشه دادرسی زندانیان وجدان بدون رعایت قانون بوده، در دادگاه‌های سری و با روش‌های امنیتی بوده. دوستان عزیز، وکالت و احیای عدالت امانتی بود که از دیگران به ما رسیده بود. با پروانه یا بی پروانه ما اینو به آیندگان خواهیم سپرد. ممنونم. خانم ستوده در این مجلس جمعاً 5 دقیقه سخنرانی کردن که همه حرفای ایشون شنیدنیه. اگر فرصت کردین نسخه کامل این سخنرانی رو در یوتیوب پیدا کنین و گوش بدین. دلیل پخش این قسمت از سخنان ایشون در این برنامه سر تعظیم فرود آوردن به شجاعت ایشون بود. اگر قهرمان‌ها یا اسطوره‌های افسانه‌ای در داستان‌ها به جنگ دیو و اژدها رفتن، امروز قهرمانان واقعی با دست خالی به جنگ دیوهایی به مراتب ظالم‌تر و اژدهاهایی به مراتب بی‌رحم‌تر میرن. باشد که مردم ایران قدر قهرمانان ملی خودشون رو بدونن و اونها رو تنها نگذارن. خب برنامه این هفته هم در همینجا به پایان میرسه. امیدوارم این برنامه مفید بوده باشه. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید چی؟ در اشتراک گذاری آن جداً کوشا باشید.
با تشکر از تلویزیون اندیشه که زحمت پخش برنامه رو میکشن و حمایت میکنن از برنامه، و با تشکر از همه شما که همراه برنامه هستید. بالاترین داران عزیز، داغ کردن برنامه رو در بالاترین فراموش نکنید. حداقل باید بشیم مثبت 35. اگر این کار را بکنید، یعنی برنامه رو داغ بکنید در بالاترین، به اطلاع رسانی اپوزیتی جدا کمک کردید. از نظرات شما در صفحه فیسبوک برنامه جدا استفاده میکنم و تا دیداری دیگر شما رو به خدای بزرگ میسپارم. شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.